درود به همراهان همیشگی عصر بازی. امروز اومدیم با یه ویدیو دیگه، این بار تاپ 10 بازیایی که قراره در همین ماه، یعنی در واقع در ماه آگوست منتشر بشه رو با هم بررسی کنیم و ببینیم برای کدومشون قراره مشتاقانه پشت مانیتور موس به دست و آماده باش منتظر باشه. احتمالاً خودتون بدونید، اما آگوست قراره طوفان به پا کنه. از آرپیچی‌های خفن گرفته تا تیراندازی‌های جادویی اول شخص، بازگشت دوباره چهره‌های قدیمی و خیلی بیشتر از اینها. بریم که با 10 تاشون آشنا بشیم. اما قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، اگر تا الان کانالمون رو سابسکرایب نکردید، حتما این کار رو انجام بدید. حتما ویدیوهامون رو لایک کنید، زنگوله رو هم بزنید. بسیار خوب، آمادید؟ برو که رفتیم. شماره 10، بلاسفموس 2. اولین گیمی که راجبش حرف میزنیم بلاسفموس 2، ادامه گیم سولز لایک متروئیدوانیا 2 دیگه، که خب هر کی بازی کرده باشه میدونه که به شدت روی مبارزه متمرکزه. خیلی طبیعیه اگر اینجا بخوایم به بازی اصلی به چشم یک گیم هکند اسلش نگاه کنیم، اما خب بیشتر به سبک سولز لایک میخوره. کلن خیلی از دودی های سولز لایک آروم آروم دارن رو کار میان. البته که هنوزه نتونستیم هیچ دارک سولزی رو خط این سب گیم ها ببینیم. اونطور که به نظر میاد بلاسفموس 2 جلوه های خیلی بیشتری از متروئیدوانیا ساخته و آرت استایل خفنی داره، ولی جدا از اون اسلحه های جدیدی هم به بازی اضافه شدن که خب اگه تو بازی اول با تک اسلحه‌ای بودن کاراکترتون مشکل داشتید خوشحال باشید، دیگه قرار نیست اونطوری باشه. در کل انتظار یک عالم تنوع از بلاسفموس 2 داشته باشید که قرار 24 آگوست هم منتشر بشه. میتونید این گیم رو بر روی PS5، Xbox، سویچ و PC راه اندازیش کنید. شماره 9، اتلاس فالن. بازی بعدیمون اتلاس فالن، یه گیم جدید از دیک 13 اینتراکتیو که اگر ویدیوهای قبل رو دیده باشید در ارتباط با گیم دسرچ بهش اشاره کرده بودیم و کلن بازی های خیلی خفنی ارائه بود. مثل چند تا سولز لایک خوب، لورد آف دی فالنز که فکر کنم بازم سولز لایک محسوب بشه، اگرچه بیشتر با همون دسرچ شناخته میشه تا با گیم های دیگرش. انگار یه بخش زیادی از عظمت سبک سولز لایک میرسه به همین دیک 13 اینتراکتیو. حقیقتا به نظر من اتلاس فالن تا حد زیادی شبیه گاد آف وار. البته اونطور که به نظر میاد خیلی از درگیری هاش بیشتر منعکس کننده از دسرچ، اما خب معلوم نیست تا چه حد. در هر صورت بازی خوبی به نظر میاد که میتونید مشتاقش بشید. اتلاس فالن برای PS5، Xbox و PC در تاریخ 10 آگوست منتشر میشه. شماره 8، بالدرز گیت 3. بالاخره بعد از سالها انتظار گیمرها، استودیو لاریان آماده است که دنبالی بعدی بالدرز گیت رو منتشر کنه. این گیم برای همه شروع تازه است و در واقع مولا درسش نمیره. وقتی شروعش کنید میفهمید که این بار هیچ خبری از محدودیت و کمبود برای ماجراجویی نیست. میتونید از چندین کلاس قهرمان خودتون رو بسازید و خلاصه در سراسر قلمرو به اکتشاف مشغول بشید. در ضمن تاریخ انتشار بالدرز گیت 3 سوم آگوست بود. پس اگر بازیش کردید تو کامنت ها بهمون بگید که چطور بوده. شماره 7، دیمر 1994 سند کسل. به عنوان دومین قسمت از سری بازی های دیمر 1994 سند کسل، یه بازی سوم شخص و ترسناک برای ادامه بقاست. سیستم گیمینگ دیمر 1994 سند کسل اونطور که از بجناتش پیداست بصری تر شده و گرافیک بهتری هم داره. تارگت و کاراکترهای جدیدی هم بهش اضافه شدن و البته روی وقایع ماموریت گروم لیک که در قسمت قبلی اتفاق افتاد متمرکز. در نهایت اینکه دیمر 1994 سند کسل در تاریخ 3 آگوست بر روی پلی‌استیشن، سری ایکس باکس، PC و سویچ منتشر میشه. شماره 6، راید 5. بازی بعدی که بهتون معرفی میکنیم راید 5 یا همون قسمت بعدی از مجموعه مسابقات موتورسیکلت. متاسفانه در حال حاضر گیم های زیادی در زمینه موتورسیکلت نداریم، اما خب این یکی خیلی باحال و سرعتیه. کلن میشه هیجان رو موقع بازی کردن حس کرد و کلن به نظرم از لحاظ فیزیکی و رقابتی خیلی خوب ساخته شده. راجب قسمتی که داره میاد بیشتر راجب شبیه سازیش صحبت میشه، در واقع تبلیغ میشه و خوب میشه شرط بست که از راید 4 قرار بهتر عمل کنه. راید 5 روی PS5، سری ایکس باکس و PC در تاریخ 24 آگوست قرار عرضه بشه. شماره 5، سی آف ستارز.
سی آف استارز راجب دوتا بچه است که در مسیر مبارزه با هیولاهای کیمیاگر شیطانی معروف به فلیش منسر نیروهای خورشید و ماه رو ترکیب میکنن و جادوی کسوف رو به فجود میارن. این تقریبا خلاصه بیسه روایت اصلی بازیه که خب کاملا به وسیله مبارزه و درگیری پیش میره. کلن اگر تو نخ بازیایی مثل کرونو تریگر یا جی آر پی جی های کلاسیک باشید، سی آف استارز از اون گیمایی هستش که حتما باید امتحانش کنید. انتشارش هم در 29 آگوست روی پی سی، نینتندو سویچ، پلی استیشن و سری ایکس باکس. شماره 4، ایور اسپیس 2. این یکی یه سبک اکشن آرپیچی لوتر شوتره، یه تیراندازی فضایی سینگل پلیگر و باید گفت که اصلا به نظر نمیاد داستانش خطی و یا یک نواخت باشه. کارکترهایی که سراسر گیم باهاشون آشنا میشیم هر کدوم معماهای مخصوص خودشون رو خواهند داشت و اینطور که پیداست هر بخش بازی قرار یک مدت طولانی پلیگر رو درگیر نگه داره. کل بازی مثل اینکه 40-50 ساعت 60 ساعت اگر یه مقدار کند باشید، اما کاملا میشه 150 ساعت رو صرف اینطور بازی ها کرد، البته اگر خودتون بخواید. ایور اسپیس 2 فقط روی PS5 و سری ایکس باکس عرضه میشه و میتونید 15 آگوست انتظار عرضش رو داشته باشید. شماره 3، ایمورتالز آف افیو. گیم بعدی ایمورتالز آف افیوم شوتر اول شخص به سبک جادویه که 22 آگوست منتشر میشه. توسعه دهندش یعنی اسندنت استودیوز که روی گیم های دد اسپیس و کال آف دیوتی کار کرده، ایمورتالز آف افیوم رو هم یه جور کال آف دیوتی با جادو جنبل معرفی کرد که خب حقیقتا به نظرم استیتمنت چندان بی ربطی نیست، اگرچه که به جاش تریلرش به شدت وای به گیم هیلو رو میده. منظورم اینه که یکم دور از نظره که بخوایم شوترهای جادوی اول شخص رو به سبک کال آف دیوتی تصور کنیم، اما خب در این مورد بهتر فقط بشینیم و ببینیم که چی قراره در بیاد. هرچی هست جالب به نظر میاد. میتونید ایمورتالز آف افیوم رو روی پلیستیشن 5، پی سی و سری ایکس باکس امتحان کنید. شماره 2، The Texas Chainsaw Massacre. به طور کلی داستان بازی The Texas Chainsaw Massacre راجع به خانواده قاتلیه که با هم شکار میکنن و با هم میمونن. تو این بازی جدید صورت چرمی و گم و خیشهاش افتخار میدن و سعی میکنن تم اسلشر فیلم کشتار اره برقی در تگزاس رو به بهترین وجه ممکن پیاده کنن. مثل اقتباس های دیگه که از این فیلم ساخته شده، این گیم هم به شکل مالتی پلیگر اجرا میشه، اما این بار تیم بازماندگان نه تنها باید با صورت چرمی دست و پنجه نرم کنن، بلکه با چندین نفر از اعضای خانواده اون که به نظر نمیاد ابدا قصد کمک داشته باشن هم به مقابله میپردازن. در واقع این یک رقابت برای زنده موندنه، پس از دستش ندید. و بالاخره بازی آخری که در این ویدیو راجبش حرف میزنیم، یعنی شماره 1، آرمورد کور 6 فایر آف روبیکان. این بازی بازگشت استودیو فرام سافتویر به فاز آرمورد کور. بعد از همه اون فانتزی های دارک و دارک سولز و دنیاهای فضایی دور از نظر و همچنین موفقیت گیم دارک الدن رینگ، این بار هم مثل همه دفعات قبل برای آرمورد کور قسمت ششمش به همون سبک مزدورانه و در حال مقابله با تهدیدات بزرگ پردازش میشه که البته چاشنی طراحی فلسفی هم بهش اضافه شده. اگه درست یادم باشه همین دسامبر 2022 بود که بعد از یک سری شایعه و همهمه تریلر جالبی از گیمش در اومده بود، اما خب تاریخ انتشارش نامشخص موند تا همین اواخر آفریل که اعلام کردن فایر آف روبیکان یا همون آرمورد کور 6 25 آگوست 2023 در همه جای دنیا عرضه میشه. فایر آف روبیکان قراره توی محیط راه اندازی شده یه نسل تازه از خلبان ها رو ایجاد کنه که برای ماموریت های جنگی شخصی سازی میشن. با اینکه ویژگی اصلی این بازی بر اساس ماموریت های سینگل پلیگرشه، اما بخش مالتی پلیگر و بازیکن در مقابل بازیکن هم قراره روی صحنه بیاد. بسیار خوب، خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم شما هم مثل من مشتاق منتشر شدن این گیم ها باشید و هر کدومش رو هم که بازی کردید یادتون نره که در کامنت ها نظرتون رو راجبش بهمون بگید. برای آشنا شدن با گیم های بیشتر چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. پس تا یه ویدیو دیگه وقتتون بخیر، خدا نگهدار رفقا.